مجید عجب هفته پرگوشی داشتیم. عجب گوشیایی، عجب آی پی هایی. امروز اومدیم تانک گوشی ها رو معرفی کنیم واسه بچه ها. گوشی با گواهی و استاندارد نظامی مگه میشه؟ بزن بریم. سلام به آلفا تکیای عزیز، من امیرم. سلام بچه ها، منم مجیدم. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون. امروز میخوایم یه گوشی فوق‌العاده جذاب با هم معرفی و بررسی بکنیم، ببینیم که چیا داره و مشخصاتش چیه. این گوشی از چه شرکتیه؟ برندشو بذار ما نگیم، بچه ها حدس بزنن توی کامنت برامون بنویسن. آره میخوایم بریم سریع سراغ مشخصاتش، ولی اسم مدلش رو امیر G75 گوشی که با یه طراحی خیلی ساده، دوربینای حالت یه مقدار بیرون زدگی پشتش داره، یه حالت سگانه است، ولی اون مشخصاتی که براش اومده مشخصات 2 تا لنزشو گفته و یه دونه LED کوچیک رو حالت 4 تایی، یه حالت مربع طورن و یه طراحی بدی نداره و توی نسخه سبز رنگش ما شاهد چرم گیاهی، آره یه حالت کاغذ طور، یه حالت چرم، ولی حس خیلی خوبی بهتون میده. قبلا ما توی شیائومی همچین مدلی رو داشتیم و چیز خاص دیگه ای هم نداره. میخوایم بریم سراغ صفحه نمایشش که اینجا ما یه صفحه نمایش IPS LCD با 120 هرتز خیلی خوب، آره، و 1000 نیت روشنایی صفحه نمایش داریم که 86% این صفحه نمایش LCD و شما میتونید استفاده بکنی. حاشیه‌اش یه مقدار توی چشم میزنه، نمیدونم حالا چرا، چون فکر کنم سیاهیش بیشتره. خب حالا که ما بهش میگیم تانک، مگه با چی محافظت میشه این صفحه؟ گواهی که برای صفحه نمایشش داره گوریلا گلاس 5. اینجا ما زیاد نمیتونیم مانور بدیم چون اگه یادتون باشه پرو پلاس 14 شیائومی اونجا ما ویکتوس 2 رو داشتیم و الان IP68 داره و چیزی که امیر داره بهش میگه و ما خیلی داریم روش مانور میدیم و خودش هم مانور داده، گواهی نظامی، استاندارد نظامی داره. یعنی چی امیر؟ برام یه تعریف مختصر برام بگو اصلا این گواهی به چه درد میخوره. ببینید مشخصاتی که این گوشی داره هم تو خیلی از گوشی‌ها پیدا میشه. میخوایم بریم سراغ چیزی که مجید گفت و متمایزش میکنه از باقی گوشی‌ها و باعث میشه که ما بهش بگیم تانک، گواهی استاندارد نظامی یا حالا ارتشی، که اصطلاحش رو بخوام واسهتون بگم MIL یه دش میخوره و STD 810H. خب این MIL مخفف میلیتاری، این STD مخفف استاندارد و 810H هم که کد استانداردشه. این استاندارد چی کار میکنه؟ IP68 که میدونیم مال ضد آب و ضد گردوغبار این است. این استاندارد راحت مقاومه دیگه، در برابر آب میتونی ببریش زیر آب. دقیقه و اینا اوکی، مشکلی نداره. حالا این استاندارد نظامی میاد به ما میگه که آقا این گوشی کاملا تست شده. توی چه شرایطی؟ شرایط جوی سنگین، دمای بالا، چه میدونم فشار بالا، شرایط سخت محیطی کلا، اینجور چیزا، همه چی این گوشی تست شده و این میشه که گواهی MIL STD 810H مهرش میخوره روی این گوشی خیلی خفن و باعث میشه که بهش بگیم استاندارد نظامی و یه گوشی تانک محسوب میشه. معمولا برای تجهیزات نظامی اینا رو استفاده میکنن که دیگه یه حالت بیسشو داشته باشه که آقا اینا مخصوص اینه، چون شرایط نظامی شرایط سختی ممکنه سرما باشه، گرما باشه، توی گلولای باشه، نمیدونم هر چیز دیگه، یا مثلا توی جو باشه، اینجور چیزا. و این گواهی برای این گوشی گذاشته و قبلا هم استفاده کرده بوده موتورولا برای خود گوشیاش و واقعا خوبه دیگه. برای معمولا برای کسایی که واقعا کارشون سنگینه، کارشون خیلی سخته، یا مثلا با کلی روغن و نمیدونم اینجور چیزا که خیلی کثیف سر و کار دارن، اوکی این گوشی رو میتونن تهیه بکنن. فقط هم یه نسخه داره برای حافظه‌اش و رم 8 با حافظه 256 دیگه مشخص کرده دیگه، الکی هم نمیخواد. خب حالا اونش چنده، اینش چنده دیگه، همینه کلا. آره گوشه خیلی خوبیه، یه هولش 205 گرم هم وزن این گوشیه،
که نرمال دیگه وزنه. حالا که حافظه و رمش رو گفتی، منم سی پی یوشو بگم و سخت افزارش هم کلا ببندیم. یه سی پی یو خیلی خوبم داره نسبت به این گوشی که همچین استانداردی داره. معمولا همچین گوشیایی رو فقط روی مقاومتشون مانور میدن. آره استفاده طولانی مدت، گنده ها و اینا بیشتر مثلا میگم روی مقاومتشون مانور میدن. کارهایی که بازی روش انجام بدی، نمیدونم نرم افزارهای سخت اینا خبری نیست اصلا. نه استفاده ولی اینجا ما یه اسنپ دراگون 6 نسل 3 رو استفاده کرده این شرکت روی گوشی جی 75. تونستین حدس بزنین واقعا؟ معلومه موتورولا رو دیگه باید بشه. اصلا این جی پشت عدد این مال موتو جی 75 اسم مدل این گوشیه که گوشه واقعا خوبیه، خیلی خوبه و این سی پی یو رو استفاده کرده و واقعا کار در میاره. یعنی شما بازی هم میتونی باش انجام بدی و به صورت کاملا روون از رابط کاربری میتونی استفاده بکنی. این گوشی 5 سال ساپورت آپدیت اندروید داره و 6 سال آپدیت امنیتی واسش میاد که از لحاظ ساپورت نرم افزاری هم کامله. حال و حوش اندرویدیا چشونه؟ میگم این اندرویدیا هی دارن از رو دست آیفون نه کوکی چیه زشته این حرفا چیه؟ نه خجالت بکش زشته. این گوشی با اندروید 14 عرضه شده و حال و حوش یک هفته است که معرفی شده. دقیقاً. آقا شاید بگید که این گوشی که اینقدر محکمه و حالا سی پی یوی اوکی هم داره ممکنه از توی دوربینش زده باشه، ولی نه اینجوری نیست. شما عکسای خوبی هم میتونی بگیری. با چه لنزایی؟ با 2 تا لنزی که داره، لنز واید لنز اصلی 50 مگاپیکسلی با f1.8 داره و از اون طرف یه دونه اولترا واید 8 مگاپیکسلی داره که اینجا ما شاهد f2.2 هستیم. برای سلفیش هم ما اونجا یه 16 مگاپیکسلی گذاشته که f2.5. شما میتونی عکسای خوبی باش بگیری که برای فیلمبرداری هم جفتشون 4K ساپورت میکنن و 30 فریم و از اون برای 1080 هم بازم 30 فریم. اونقدر مانور خیلی بالایی برای دوربینش نداده، ولی خب شما اگر که آقا جایی لنگ شدی میتونی عکس و فیلم خوبی رو بگیری. ثبت لحظات اوکی. آره میتونی عکس و فیلم خوبی بگیری و راحت کارو در میاره. میخوام بریم همین سراغ باتری که اینجا بحث برانگیز میتونه باشه و الان شرکت‌ها بیشتر دارن روی واتش و جدیدن هم شیائومی با 5500 6200 میلی آمپر کردن باتری گوشیش اومده داره میگه که آقا یا علی بقیه بیان تو میدون رو ببینن که چی کاره ای. اما این ور ما یه باتری 5000 رو داریم طبق معمول. البته موضوعی که هست ما قیمتی نتونستیم پیدا بکنیم. تو چیزی پیدا کردی؟ نه. قیمتی دقیقی نتونستیم پیدا بکنیم و به نظر ما باید یه قیمت میان رده داشته باشه، مثلا 15 16 اینا باید باشه دیگه. حالا چون موتورولا باید کمتر باشه. ولی خب داشتم چی میگفتم؟ باتری یه باتری 5000 داره طبق معمول و اون آداپتوری که گفتی مثلا سرعت شارژ بالا و اینا، اینجا ما هنوز یه آداپتور 30 وات داریم که توی 50% توی هولوش 20 دقیقه واسمون کارو در میاره که بازم خوبه دیگه. مثلا گوشی خوبه، سرعت شارژ اوکی داره و نکته جذاب اینه که شارژ وایرلس پشتیبانی میکنه، اونم با فست 15 حالت میان رده. وایرلس شارژ خیلی خوبه که تازه 15 وات هم از 10 وات نیست و ورژن بلوتوثی هم که داره دیگه جدیدترینه 54. چیز خاص دیگه ای نمیشه برای این گوشی گفت و منتظریم که بیاد باز تستا انجام بشه ببینیم آقا این گواهیه چجوریه، ضربه پذیریش چجوریه، چون من احساس میکنم ضربه پذیری اونقدر قوی نداشته باشه، ولی این گواهی برای استاندارد نظامیه شما رو مسئول میکنه آقا این که آقا رفتی سفری، نمیدونم رفتی روی کوه، دیدید که بعضی وقتا مثلا گوشی زیاد گرم میشه، مثلا تاچش کار نمیکنه، یا مثلا میری بالا آنتنش قوی نیست، اینجور چیزها رو احتمال زیاد توی این گوشی ما شاهد نیستیم و هیچ مشکلی نیست و این گواهی نظامیه اینجور جاها به درد میخوره. نه اینکه خب الان دیگه من میتونم به جای چکش ازت استفاده کنم و بزنم میخوام، نه اینجور چیزا نیست و در کل گوشه خیلی خوبیه. ما گفتیم بیا براتون معرفی بکنیم چون نکات خیلی خوبی داشت و نکاتی که واقعا میشه که آقا فکر بکنی بهش خب من این گوشی رو بخرم یا نخرم. نقطه ضعفاش مثل همیشه لوازم جانبی. لوازم جانبی که
باید بخری دیگه. دقیقاً. بعد ببینی اصلا میاد یا نه. آره لوازم جانبی که اصلا خیلی کم هست براش، ولی خب احتمالاً با همون 12-13 تومن باشه. باز بستگی به خودتون داره. اگر واقعا کارتون سخته میتونی همچین گوشی رو بخری و احتمال زیادم حالا حداقل 3-4 سالی بهت کار میده و مشکلی باش نمیتونی داشته باشی. حداقل اینکه آقا مکانیک باشی، نمیدونم تراشکار باشی، هیچ مشکلی باش نداری، راحت میتونی استفاده اگه بکنی. تو معدن کار میکنی یا میخوای تو معدن اینستا کار بکنی میتونی بری این گوشی رو تهیه بکنی اگه چیزی نریزه سر آره. معدن خراب بشه. آره. ای داده و اینکه خیلی دوستتون داریم، خیلی دوستتون داریم. حمایتاتون ممنونیم، تک تکش درجه واقعا یک به ما بی‌نظیر. انرژی میده. واقعاً. کامنت برامون بذارید، دمتون گرم. کامنتاتون هم فوق العاده است. بد و خوبش ما جواب میدیم و واقعا ناراحت نمیشیم و اگر انتقادی چیزی باشه بد باشه کامنت، ما سعی میکنیم که آقا خودمون رو بهبود بدیم، چون بالاخره آدمیزاده و مشکل هزار تا اشتباه. آره ما سعی میکنیم فلسفه مشکلات رو جبران کنیم، ولی واقعا کامنت های مثبتتون خیلی دوست داریم. میده. خیلی مرسی از تویی که به ما گفتی لولک و بولک. دمتون گرم. لایک، سابسکرایب و کامنت یادتون نره. زنگوله هم بزنید که اولین باشید. عشقید، خیلی دوستتون داریم. تا فردا، تا دیداری دیگر دلگود. خدا نگهدار. خدافظ. نویز کنسلینگ فعال، نویز کنسلینگ خاموش 1 2 3 4، نویز کنسلینگ فعال 1 2 3 4.